سلام دوستان، امروز با آموزش WPF UI یک لایبرری اوپن سورس رایگان در خدمتتون هستم که از این به بعد راحت‌تر بتونید برنامه‌های دسکتاپتون رو توسعه بدید. یکی از مزیت‌های WPF UI پیاده سازی MVVM آرکیتکچر هستش که با تفکیک ویو از مدل و ویو مدل باعث بهبود طراحی نرم افزار، قابل فهم‌تر شدن کد، کیفیت و اسکیلبل کردن نرم افزار و بهبود ارتباط در سیستم توسعه میشه. حالا جدا از الگوهای طراحی، WPF UI تا حد زیادی روی طراحی المنت ها و دیزاین کامپوننت ها کار کرده و نیاز شما رو توی طراحی صفحات برنامه و به طور کلی UI اپلیکیشن برطرف کرده. میشه گفت در حدی هست که شما نخواهید روی تک تک کامپوننت ها وقت بذارید و شما رو از UI ساده و WPF کلاسیک نجات میده. بریم سراغ سامپل اپلیکیشن یا همون گالری این لایبرری جذاب. خب اینجا یه طراحی ساده در قالب سینگل پیج داریم که نمایی کلی از این لایبرری رو بهمون نشون میده. اول از همه بریم سراغ دیزاین های این گالری. در قسمت اول تایپوگرافی که شامل لیستی از فونت استایل هاست و نمونه کد ها رو و نحوه استفادهشون رو میتونید اینجا مشاهده کنید. قسمت دوم آیکون ها، یک دیکشنری کامل از تمام اشکال مورد نیازتونه که میتونید ازشون استفاده کنید. نکته خوبش اینه که توی اکثر اینپوت ها قسمت آیکون تعبیه شده و شما لازم نیست که دوباره ریدیزاینش کنید. قسمت سوم رنگ ها که شامل دو بخش تکست کالر و لینک کالر میشه. بخش اول به ترتیب کنتراست از سمت چپ به راست چیده شده و با عوض کردن تم برنامه میتونید مشاهده کنید که رنگ تکست ها و حتی باکس ها ریورس میشن و بخش دوم وابسته به تم ویندوز کاربر متغیره. من از المنت های کم اهمیت تر رد میشم تا روی مهمترها مثل اینپوت ها، کالکشن ها، دیالوگ و تکست بیشتر صحبت کنیم. خب اینپوت ها، قسمت اول باته. اولی سامپل استاندارد یا همون کلاسیک. سامپل دوم باتن همراه با آیکون. توی قسمت کد هم میتونید مشاهده کنید به همون شکلی که در قسمت آیکون ها اشاره کردم، فقط پراپرتی آیکون رو ست میکنید و استفاده میکنید. سامپل چهارم باتن با فونت آیکون که کدش هم میتونید مشاهده کنید. سامپل پنجم باتن با ایمیج آیکون که به جای آیکون پس ایمیج مورد نظرتون رو میتونید اینجا ست کنید و میبینید که ایمیج براتون ست میشه. قسمت بعدی تاگل سویچ، یک طرح ساده ای از سویچ رو نمایش میده. چک باکس ها، سامپل اول چک باکس دو حالتی که کدش رو مشاهده میکنید. سامپل دوم چک باکس سه حالتی که پراپرتی is 3 state true شده و شامل true، false و null. سامپل سوم ترکیبی از چک باکس دو حالتی و سه حالتی برای قسمت‌های مولتی چک مثل تخصیص نقش آیدنتیتی استفاده میشه. خب بریم سراغ کامبو باکس ها. سامپل اول یک کامبو باکس با آیتم های دیفان اینلاین که مناسب برای آیتم های ثابت مثل روزهای هفته و یا ماه هاست. سامپل دوم کامبو باکس با آیتم سورس داینامیکه و قابل بایند شدنه. سامپل سوم که بهترین مورد و بست پرکتیس من هستش، کامبو باکس با حالت ویرایشی، یه چیزی مثل آتو ساجست باکس که هم قابل ویرایشه هم قابل انتخاب. قسمت بعد رادیو باتن است که نمایش ساده ای از رادیو باتنه و چیز خاصی نداره که ارائه بدیم، فقط رایت تو لفت هم هست. قسمت بعدی ریتینگ کنترل هستش که شامل دو بخش فول استار و هلف استار میشه و دیزیبل برای زمانی که کاربر امتیازدهیشو انجام میده. قسمت بعدی لایک و دیسلایک که ممکنه توی طراحی پلیرها خیلی کمکتون کنه. و قسمت جالب انگیزناک بعدی اسلایدر هاست. سامپل اولش اسلایدر ساده با وید 200. سامپل دوم یه اسلایدر با تیک های مشخص 20 تایی. سامپل سوم اسلایدر با تیک پلیسمنت بالا و پایین هستش و به صورت هوریزونتال. سامپل آخر هم اورینتیشن ورتیکال. خب این از ماجرای اینپوت ها. و بریم سر بحث کالکشن ها. قسمت اول دیتا گرید
که شامل 2 تا سمپل دیتا گرید کلاسیک و UI دیتا گرید. قسمت بعدی لیست باکس ها که مثل کامو باکس ها شامل 2 مدل آیتم ثابت و داینامیک سورس. قسمت بعد لیست ویو که در 3 مود سینگل، مولتیپل و اکستندد قابل استفاده است. در مود سینگل که مشخصاً فقط قابلیت انتخاب یک ردیف وجود خواهد داشت، در مود مولتیپل قابلیت انتخاب چند ردیف همزمان و در مود اکستندد دکمه های کنترل و شیفت برای کاربر فعال میشه و میتونه چند انتخاب و همزمان انجام بده. قسمت بعد تری ویو یا همون لیست های درختی و همونطور که مشاهده میکنید میتونید یه گزینه عالی برای نمایش های درخت‌واره‌ای داشته باشید. این از کالکشن ها و اما دیالوگ ها. المنت اول اسنیک بار که به نظر من بهترین گزینه برای آلرت دادن به کاربره و خیلی میتونه کاربردی باشه. المنت بعد کانتنت دیالوگ. مدل اولش بسته به نیازتون میتونید کانتنتش رو کاستوم کنید و نمایش بدید و پاسخش رو در قالب یک دیالوگ ریزالت 3 گزینه‌ای از کاربر دریافت کنید. مدل دوم برای تایید گرفتن از کاربر در قبال محتوای مورد نظرتون هستش. قسمت بعد فلای آوت که راستش من خودم خیلی مورد استفاده ای ازش ندیدم، ولی ممکنه در حد تایید گرفتن واسه حذف یک موجودیت بشه ازش استفاده کرد. قسمت بعد مسیج باکس هستن که در 2 مورد کلاسیک و کاستومایز شده ارائه شده. فقط باید دقت کنید در زمان استفاده حتما از نیم اسپیس WPF UI استفاده کنید وگرنه به صورت اتوماتیک از مسیج باکس کلاسیک استفاده میشه. و این دفعه نوبت میرسه به مجموعه تکست ها. المنت اول آتو ساجست باکسه که لیستی داینامیک از آبجکت ها رو دریافت میکنه و به صورت موبایل سرچ نمایش میده. این مورد میتونه یکی از پرکاربردترین باکس ها برای جستجوهاتون باشه. المنت دوم نامبر باکسه که اکثر برنامه‌نویس ها بلا استثناء توی دریافت نامبر از کاربر مشکل دارن که اینجا مشکل به کلی حل شده. توی مدل اول یه ورودی ساده از نامبر رو مشاهده میکنید که فقط رنج مکس و مین کنترل شده. توی مدل دوم لارج چنج و اسمال چنج اعمال شده و مدل آخر تعداد رقم اشار رو برای ما کنترل میکنه. المنت سوم پسورد باکس که چیزی جز تغییر ظاهری نداشت. ریچ تکست باکس بدون تغییر، لیبل بدون تغییر، تکست بلاک بدون تغییر و اما تکست باکس. مدل اول تکست باکس کلاسیکه. مدل دوم تکست باکس کاستوم شده که یه باتن برای کلیر باکس اضافه شد. مدل سوم هم تکست باکس با قابلیت چند خطی اعمال شده. منتظر نظراتتون توی کامنت ها هستم. See you around.